اون موقع سالار ایقاز زد را درست خیانت نیچه ولی هر وقت که تش میزه به خاطر هیچ مواد استفاده چه الان نتونست با نام یاد خدا. سلام. سلام. اصلا خوبی؟ اصلا خوبی؟ سلامتی. خسته نباشی. مرسی آشام. خشا خوبی؟ اصلا بله آشام. یعنی به خدای احد واحد بگو خب از دیروز که فرشاد پیش من بود تا امروز بگو خب فقط یه چیز فهمیدم. چی؟ حاضرم برم 100 سال کارگری بکنم بگو خب برم بردگی بکنم برم هر کاری بکنم هر کاری لازم باشه بکنم بگو خب ولی نگو یه روز یه بچه رو نگهداری ازش کن. الان فهمیدم که به زیر پای مادران یعنی چی. الان امروز فهمیدم بابا اگه مادر نباشه که اصلا ما مردا به خدای احد واحد نمیتونیم یه بچه 5 روز ازش نگهداری کنیم. از دیشب تا الان جنازم اصلا یعنی خسته شدم. شیر خشکه براش درست میکنن وسط میبینی میخواب یه ساعت پا میشه گریه میکنه بی خودی. شیر خشکه ببینی نمیخوابه میبینی بیرون میره تا هم میده از اون از این یک سری باید حواست باشه ازش اون نگاه کن. من این چی گذاشتی رو دهنش چی خرید تو؟ خرید دارده؟ نخرید یعنی کلن یک سره بگو خب حواس مایه خستم چی یعنی از دیروز تا حالا خستم چی لیلا ایسی کنی؟ اصلا بله آشام. بینی کاری کنی هر طوری شد بریم پیش سرپاوش پیش نازنی جوی بانش کنی یا این که یا ریزا هر طوری شد باش صحبت کن قانش کنی خب باشه آشام با اصلا میریم با اصلا زمان من اگه بیام من بیترسم خودم بیام من اگه ببینه ناراحت میشه. نه منو اصلا میریم کلا قضیه چیه؟ اصلا منم میام پشت ماشین در میام تو اصلا این ازش این ویدیو میام ببینم نمیدونم جریان نازنین چیه نازنین در سب پاوش سب یه راه برو بیا اصلا خود چیه بیا میگه الان ما بیدنش ایزا وایسا دیگه دیگه الان دوباره جیدی میگه بذار پایین بیا دوباره الان میگه بذارم پایین بیا اصلا یک ثانیه بچه یه جای نمیمونی واقعا به زیر پای مادرانه. الان هم بیا برو باید صحبت کن لیلا میخوای اصلا لیلا هم با خود بوری یا نه؟ بذار آشام لیلا هم اینجا بونه پیش بچه ها منو اصلا بریم بیم خب من از فرشان نمیتونم موضوع لیلا هم براش سخت آشام این مادر نیاز لیلا نمیتونه هم من نمیتونم لیلا شیر میخوره من میگم دیشب تا حالا 3 بار 4 بار من تو خواب بیدار شدم اصلا من کدام همش بیدار بودم اصلا نخوابیدم میگم حاضرم که زندگی ما بدم فقط یه بچه رو 5 روز ازش نگهداری نکنم خیلی سخته
حالا من سعی میکنم ما خوبه قیصه اینا خوبه اینا دیگه تقریبا بزرگ شد. اینا دیگه بزرگ شده. بعد موقع کم کوچیک بودن مادر با شیر خشک بزرگ میکرد، همه کاراشون رو مادر میکرد، من کاری نبودم. ولی الان چه مادر رفتیم پیش حضری و فرساد امشب پیش مردم فهمیدم چقدر دردسر. حالا اشکال نداره، من از قصد سعی میکنیم نازل خانم رو راضی کنیم چه بیاد پیش برشاد، چون یه بچه اونم شیرخوار باشه سخته براش. اصلا باش صحبت اگرم شد آبا اگرم شد اصلا من ساختون رو بنامش میزنم، از این خونه فرار میتونم میرم بتونه از بچه ها نگهداری کنیم، از بیسر و سلیمان و از همه شون نگهداری کنیم. من اصلا ناراحتش از من متنفر باشه، من از این خونه میرم، اونا بیان توی خونه چه سرپناه داشته باشن، من با ماشینم میزنم میرم تو شهرهای بزرگ طرف اصفهان، تهران، شیراز، میرم اونجا سر کارگاهی آشنایی پیدا میکنم، یه جایی رو میشم کار کنم، یه از این خونه میرم. هم بینندگان از دست من راحت میشن، هم ناظرین از دست من راحت میشن. حالا منم این حرفای چیز زدی رو بهش میگم، ببینم واقعا قبول داره، میاد نمیاد، حرفش چی. میخوای خودتون برم دیالوگ خودتون با هم. نه آچرا، من نازنین تو رو نمیخواد بری دنبالش، منو از قرار میشه. اصلا چون ناظرین انسان یه داره گوشته، من ناظرین دیگه از یعنی نگیرم قول دیدم تو برای باید صحبت کن، اصلا یارش داخلی خونه ما از این خونه رد خوبه؟ اینم درست. تو باید صحبت کن، ما قول دیدم حتی کسی کوچکترین حرفی به ناظرین بزنیم خوبه؟ از هم یه مقابل بگیار بده اینم فرشاد رویه، فرشاد همین رویه که حداقل به خاطر فرشاد برگرد. بیو نه دام پیش فرشاد بیدش بیو بیو تا سیدو de ce acolo asta aș video pe care te-o vrem eu, pe care? Faci o bea. Hai să-l vreau. من خیلی دوست دارم. دیشب تا اذیتم کرده. بله آج. ما منتظر تو آسانسری بیایم بگفتم. بله. اگه دیدی قبول چه بیاد خود چه خدا را شکر. اگه دیدی قبول نچه چه بیاد بیا تا برای فرشاد بیش چه واقعا فرشاد نمی‌دونی تا باش. برو داخل ماشین. خب اصلا نمیشه از قلب ویدیو برداری کرد. خب بله به خاطر یوتیوب زیر سن قانونی. که راز نیست. بذار ماشین بیار بقیب، ماشین رو بیار بقیب بعد با اصلا با هم بریم. Asadio suara. از قبل مطمئنی آدرس که اومدیم؟ ها اصلا یعنی خارج از این شهر هم خیلی فاصله داریم. این یه جای دیگه است که کلا خودم اومدیم.
نازنین خانم خوبی؟ خوبی اصلا؟ سلامتی نازنین، چرا بچه ها رو ول کردی رفتی؟ تو چین زوی نبودی؟ اصلا بله. واقعا من نازنین خیلی دلم واسه اصلا واقعا نازنین ما خیلی دلمون واسه ما چه دیگه اصلا حال نمیدی. نازنین چه چیزی شده؟ نازنین واسه بچه ضرر داره چی میای اینجا بمونی زندگی کنی؟ بله. واقعا من خیلی که دازی چی کتا چیزا نازنین؟ از من این چیز نگفت؟ نه فقط گفت مادرم ما رو ول کرد و رفت یه برجه امضا کرد چه آمد بیاد. اصلا این مشخصی؟ آره نازنین خانم. اصلا این پام سوخته این الان اینقدر درد میکنه یه 5 روز شیبلان است بارده. نازنین چی کار باید انجام داد؟ سوخت الان زاشت. آره معلوم. نازنین چی کار باید کرد؟ اصلا من دست خیلی ناراحت. چرا نازنین خانم؟ نازنین میدونی من همه زار دنبال جشنم ولی نمیدونستم اینجا پیدا میشه. بله نازنین. نازنین میدونی من پلیس ها رو بهشون زنگ زدم خودم هم همه جا دنبالت گشتم ولی نمیدونستم نازنین قراره اینجا باشی. اصلا چرا به ما دروغ گفتی؟ مگه نگفتی که نازنین خانم؟ اصلا شد این چند وقت یه دفعه یه بار بیا دنبال. نازنین من دنبالت بودم خود بینندگانم میدونن. زنگ زده بودم به پلیس که دنبالت هم بگردم. اصلا واقعا دست در نکنی این چند مدت پیشی بچه‌ها واقعا دست در نکنی چه این چند وقت بله. این چند روز این چند شب به بچه‌ها مواظبت چه دست در نه نازنین من دیگه مراقب بچه ها نبودم. آچرامت اومد همون بلگه که نوشتی آچرامت آزاد شد. اون بلگه‌ای گفتی که به آقای کرامت رضا میدی. اصلا کدوم بلگه؟ اصلا مجی تو به ما نگفتی. اصلا کو بلگه نیست صحبتی کنی؟ اصلا کدوم بلگه چی می نوشتی؟ اصلا کدوم بلگه؟ مادر تو جایان شده بودی من خیلی تردید از غم مجید منو بینندگان چند بار نگفتم از غم کسی تردیدت کرده گفتی نه 100% مادر میکشتم مادر من بیوش کرد کی؟ از غم چی تو تردید کرد؟ بگو الان به پلیس لوش بدی. اصلا موجی گفتش من بعدی نوشت آقا شامت الان آزاده؟ آره چیز آقا شامت آزاد؟ چی آزادش شدی؟ نازنین خانم آشرامت آزاد شده ولی میگه مثل قبل دیگه نیستم. یعنی یه چند وقت پیش مسیر رو نبی؟ بودم نازنین میرفتم ازشون ویدیو میگرفتم. اصلا پیش بچه های اصلا آقا شامت رو نیسته. مادر اصلا عجب توی کار همون 5 نفری چی بود 5 نفر بیرانی 5 نفر بیرانی چی بود داوی خب فیلم جلوتر چی سکونه نانو بده آورده تحویل میدون ایگه اجل این کار نکنی 100% مادر تکشی اومد چه کردم این نوشتم ولی سرپوستم همون 5 نفر سرپوست جلوتر این جلوتر زیر سپراده یعنی سرگوش من زیر سپراده؟ تو مشخص بی اصلا یادم میام اصلا خب مادر من تازهش یادم چه 3 نفر رت 4 5 تا رتنم جرستم بلاسم بردم که نتونم بسیم ببینم بیهوش شده مادر بیهوش شده یعنی من بیهوش چه از سرگوش بگیرسه؟ اصلا مثل وان نارو ده چلاس اول تا دوم بوده خورده سوادا اصلا مثل وان نارو نازنین من اون نوشتنم خوندم. تو نامه ندی؟ من به ازغر گفتم گفت که مادرم اصلا دست خط من تو ازغر میشناسم دست من بود مادر اگر می کار بکنم الان زیر نبودی تو الان زیر خاک. خب من فکر کردم تو گفتی ازغر نوشته برات نازنین. اصلا چند تا خب
من واقعا شو چه خواب بودم خب واقعا 3 نفر اومدن تهدید حالا خب آقا- حتی شب چه خواب بودم اومده بچه هاما چاقو گرفتن رو گردنشون خب فیلم گرفتن فردا اومد با همون صحبت چه فیلم میجود مو گوشیمه شب خب گوشیم اسلام بوده دیگه گوشیم نه آقا دست گوشی رو پیش اسلام آورد، اسلام انداختن زندان. نازنین چند تا از بینندگانم به من گفتن چه کار اسلامی. من با آقا چرامت صحبت کردم و آقا چرامت هم رفت اسلام انداخت داخل زندان. آقا چرامت گوشی رو پیش اسلام آورد. خب موقع که آقا چرامت اومد گوشی رو پیش اسلام اون موقع گوشی پیش من نبود خب گوشی نبی ساعت 12 شو گوشی نبی چه بخواد زد من پلیس کسی هم نه شو چه بخواد زد من پلیس خب نازنین میدونم بودن فیلمی که از بچه‌ها همون شب گرفته بودن چه ساقو گذاشتن رو گردنشون خب نشون دادن تهدیدم کردن که یا میای اینجا زندگی میکنی کاری به بچه‌ها نداشته باش گوشی هم پیشم نبود که با تو تماس بگیرم کسی این چند مدت نمی‌دونم پیش بچه‌ام الان تو نبیدی اصلا شاید پیش بچه‌ام بودی یا نه من فقط 2 شب بودم اونم که تو رفته بودی بعد آقا چرامت آزاد شد. نازنین ببین اینجوری که اصغر به ما گفته بود ما واسه تو متاسف بودیم چون اصغر گفته بود تو رفتی. آره آقا چرامت آزاده ولی گفته که آدم خوبی شده و تغییر کرده. دختر می‌بینی میتونم از دخترم دونستم حتما با بیام یه سرمه بزنی مادر حالا نازنین دنبال جشتم ببین اصغر هم دروغ به من گفت کجا جشتی اصلا اومدی اینجا پیش من ما فعلا نمی‌چردیم تو کوه پاشی بعدش هم نازنین اصغر به ما گفته تو پیش خالتی الان کدوم خالت حاضر بیر که می درونم اصلا نگاه کن مادرم زیر خاش بود نگاه کن بیا نزدیک این سوخته نگاه که سوخته خب حتی ماما خب نازنین تو رو با چی سوزوندن سیخ کبابی نگاه کن اصلا اینم دستم اینم برای چی سوختنه نازنین مادر این بابا ویدیو اینم وقتی دستش کبابی. جوات نیست کنه نه داخل گردنت فرست اصغر ببین ماما اصلا من تقسیم بدون اگر من این کارو کردم حتما مادرم زیر خب الان بذار من بهت بگم اصغر مجی نمیگی تو رو تهدید پلیس. کردم ما اصلا هماهنگی کردی من شب گوشی دستم نبی خواستشون رو بکشه گوشی دستم نبی خب نازنین خانم الان مجی نمیگی شما از شما ویدیو دارن چه شما رو دستگیر کردن یا هر نوع بلای سرتون بردن الان اون ویدیو رو داری شو دارن میرن حذف میکنن اصغر گفته فرستاد واسه اصغر واقعا فرستاد یا فقط همون چاپای نفر چی تناوردنی رو ساقون نام داخل جنه فیلم نشون میدن اگر این آقا چرامت آزار این بلجن ماده آقا چرامت که تن آقا چرامت آزار نکنه تنه کشته خب اثر حاضر بیری که میدونه مکرم ولی ما از خواهش بیلی اصغر باید به من اطلاع میدادی باید به من بینندگان میگفتی خب باشی اثر با تو اطلاع میدم تو یه دختریه ایتیسی چکنی یه کاری قطعا من و بینندگان کاری از دستمون بر میومد اصلا ناامیدم حالا سب کن نازنین شما صورت این آدما رو ندیدین اصلا اون دست خود بنبی موقع هم مجلوم نوشتم نازنین سب کن من بهت بگم نازنین اصغر چه بلده سواد داره ما فکر کردیم اصغر نوشتشش بعدش هم اصغر الان این آدمایی که میگی نازنین و این بلا رو سرش بردن صورتشون پوشیده بود اصلا دیدی ندیدی اصلا کلاس صورتشو پوشیده بود بخواه بله اوسم ایمان تعدید چه مادرتونه کشو از اون منته مادر ایمان تعدید چه بچه‌ها کشون یا مادر اصلا اون شب شما تو خونه ما خب من خواب بودم اومده تو خواب ساقو گذاشته تو جدید بچه‌ها رو میکشه خب فیلم هم نشون داد یه که به یه زای داخل تو زندگی که یه که به تشله نیست شو که شما هیچی هم دست ندید اون شب خواستم زنگ دمت یا زنگ بزنم به پلیس گوشی نداشتم ببین نازنین من درکت میکنم خب هر چی شده باشه باید به من میگفتی نازنین میدونم بچه‌هاتو تهدید کرد و بچه‌هات هم خیلی دوست داری نتونستی یعنی هر کار گفته انجام دادی ولی اصغر به ما گفت ما دیگه نازنین چیکار می‌کردیم ما فکر کردیم واقعا خودت بچه‌هاتو ور کردی و رفتی ما مثلا میگم اصلا چه مادری بچه‌ش می‌کنی واقعا هر مادری بود ایتاش بچه‌هاش تنها اصغر مگه خودت به من نگفتی خب میتونست یواشکی به من بگه ولی به من نگفت اصلا هر مادری نیست که بچه‌ش می‌کنی من بچه‌م خیلی دوست دارم تهلو به خاطر بچه رو این چند مدت اومد میره زندگی کن داخل کلبه نگاه کن اصلا خود درکت کن حالا نازنین اینا رو همش ول کن صبر کن بهت بگم نازنین اینا رو همش ول کن آچرامت خونه است میری همه چیز رو خونه چه آقا تو خونه اصلا اون باید نبانشو بینی اصلا دست خود میبی اصلا سید متاسم اصلا خب نازنین ببین نازنین صبر کن اصلا صبر کن نازنین خانم بیا بریم این جریان همش واسه آقا چرامت میگیم ببین این آدما چی هستن اصلا میفرستیمشون زندون آقا
آدم خوبی شد حالا برگرد بیا بریم تو اینقدر خوبه ببین نازنین فرشاد به لازمه ببین فرشاد شیرخوره باید تو برگردی به بچت رسیدگی کنی مثل فرشاد ایری بردم لازم مثل فرشاد ایری بردم ایری چه داشت خودونی مش حالا نخواستی و سی فرشاد سی شادی خواستی همش داخلی کلمه کسی در ناشو داخلی بیارم میشم بسید دوستام بیت مادری نیت بسش تشکیلی اصلا نتونستیش دنبال بگردی الان همون سالا خب ایتریز دنبال بگردی واقعا سالا دنبال اون جشت وقتی اصغر ناز اینا رو به ما گفت ما دیگه از جشتن تو پشیمون شدیم خب گفت خودت رفتی سالار نازنین دونست که من همیشه بلافر من با سالار دنبالم بجشتی من بخاطر گفتم بچه ها اصل میخواستم معزوم یه طوری بفهمونم که اون آرامل این ویدیو رو نبینه من یه جوری معزوم بفهمستم ایگم آقا کرامت ایگم به نظرم نازنین خانم تهدید شدن با ایشاد معزوم بینه بفهمستین خط سالار خاطر ربطی داره از الان خارج از ویدیو میتونستی به من بگی اصلا میتونم مدت چی داخلی زندگی چون خب بله. پیش بچه ها میخوب با بچه ها خوشبختی نه نازنین واقعا تو چه بچه‌هاتو ول کردی ما از کجا خوشبختی بیاری چرامت را خونه ای؟ آره چرامت اونجا حالا نازنین اینا رو ولش کن بیا بریم اونجا قضیه رو روشن میکنیم الان چی برای نازنین بیا؟ آچرامن نازنین سرنخی ازت پیدا کرد آقا چرامت چی نسل نخیر پیدا چه که برای نازنین بیا خب شاید اصلا آقا چرامت خوب بچه به آدم ولی بسیجه بلاسم بیاری آقا کرامت داخل زندان میتونی اصلا من نتونی بخش خودش هم خبری نداره باشه نازنین خانم منو نبخش اشتباه کارت اشتباه بی نتونی بخش نه اعضای بخش نه سالاره بخش ببین نازنین تو میدونستی یه جوری به ما اطلاع بدی آقا الان دیگه خوب میره آقا چرامت الان دیگه خوب دیگه کن ما هم دنبالت بودم اتفاقا پلیسا رو فرستادم دنبال نازنین اصلا مو که اصلا اسامت خود دوکی نازنین الان پاشو اگه میخوای میریم دکتر تو چه حالت بده خب بچه هم داخل شکمت میدونم برات سخته حالا پاشو اگه خواستی میریم دکتر اگه نخواستی من میریم پیش آقا چرامت این قضیه رو مشخص میکنیم این آدما واقعا چی بودن اصلا میریم شکایت میکنیم ولی نازنین تو اصغر به من نگفتی بعد از من توقع داری دنبال بگردم اصلا چیزی نگو تو نه واقعا شبیه دختر میدونست تیک بسیب کاری نچدی اصلا تو باید حتما دنبال بجشتی نازنین پلیسا دنبالت بودن ببین پلیسا دنبالت بودن من پلیسم حتی آوردم مادر رو دستگیر کردن هرچی خواستن از مادر اطلاعی پیدا کنن نفهمیدن تی تریسی دوزدشی با ازغر صحبت کردی بیایی میره بینی نازنین ازغر بچه چه نیست من بیا ازغر رو بهش گیر بدم بگم نازنین کجاست اصلا ازغر خودش باید به من میگفت اصلا کلا یه حدود یه ساعته کلا یه حدود یه ساعته خب همون 4 تا مرد که ایزا واسه دیگه خب بله تماشا چی بود که جایی نرم دورو بیو خب بدون زیست شاو زیست سر آقا شامت شاو مرد لیست الان که برید برای نازنین خانم بیو خب الان بچه حقیقه آقا شامت آزاد شیشان نبا شامت آزاد بشه باشه میری پیش آقا چرامت همه اینا رو بهش بگو آقا چرامت آزاد چیدی مادر لازم زیر خوش اصلا شامت خیلی بلاسمه و خب شاید این یه کارش اشتباه بود شاید بخواه ازت دوباره بلاسم بیاره خب بله خیلی اشتباه بود خطم باز درد شد الان اصلا سالان دوبار بجشت ساعت خورده بجشت قشنگ مزونه و اصلا ازغر این که شاید یه چی تهدیدش کنی این یه چیز عادیه تو باید به من میگفتی میگی نه اصلا جلوی دوربین نتونستم بگم من خارج از دوربینم که پیشت بودم ازغر اگر ما جلوی دوربین بگفته که مادر منو خب خارج از دوربین میگفتی اوزه بیمه ایرو الان مادر من کشته خب من نمیمدم داخل ویدیو نمیمدم داخل ویدیو خیلی نخواست بگفتی از این تیس دوزدشی و اصلا بگو موقع شدی ویدیو برداری نی چه تیسی آره ازغر خب بارچلان اون موقع که ویدیو برداری نیست اصلا واقعا من نیتیسم بگم سیسی من داشت نیکنیم اگر مرتب گفتم تو زنزه پاسگاه بخوام ویدیو جوتی زنزه پاسگاه بله هر چی بی ما با ماشین دوزدشی اساسیان با باسه مادرم بخوام خب هرچی توی از خواهد چمه کسی داشت یورد و اینام داخل که ایدامش غذا اماره خم داخل خونه اماره چیردم یورد میدامش بخوام چیش کن نفهمه تا یعنی این زیان که اومده پیش خارش همش دروغه ها اصلا یعنی نازی اصلا نمیدی پیش خارت هم ندیدی اصلا داشتم دروغ گفتم آقا چامتی و همه از قطعا با اسویدی شبیه کرامت اصلا بتا این توقع نداشت الان اون موقع
سالار اینقدر زد میشه درست خیانت نیچه ولی هر وقت کتش میزه به خاطر هیچ مواد استفاده چه حالا نتونست دنبالون بگرده با حتما دنبالون بگشته خبر داشت مادر بزرگ این چرامت آدمایه آره نازه اینا رو بگو پاشو الان اصلا نازه بلند شو بری موزا خب تشریف روشن اصلا واقعا داخل اون خونه های سوخته خب بله اون دیگه کسی چه خانه ها سوخته واقعا خدا شاهد من کسی اون نزدیک ناچ بیا پلو واقعا کسی ناچ بخوام باش درد دل کنم الان هم پیش خواهرم نیستم نگاه که اصلا واقعا این چند وقت داخل اون خونه نبیام خدا شاهد خب میدونم نازه نه بلند شو نازه میری تشریف روشن هیچ مادری پاشو نیست که بسش نازه بلند شو تو امروز ولی پای بلند شو از بای ما دستشو بیا. بشی تا بلندش کنی مادر بیا امروز بای ما بیا بریم بخواه که من هر روز نیتم و ماشین و ایل بیام راست میگی نازه همین تشریف امروز هم- روشن میکنی همین امروز هم نزدیک بود خب اصل با ماشین اصلا تصادف هیچ مادری هیچ وقت میخواد به چش درد خب نازنی من باور نداشتی به تش نچردم خب الان از بعدی چی نوشت بیچاره آمد آزاده بود اصلا دست خط می نبید سوان خب میریم همینا رو به بابا وکیل بیان میگیم نداره. پاشو نازه اینا رو بریم به پلیس میگیم پاشو از دستشو بچی الان بلند با شو دنبالم ما باشه، نازه، الان باشه. تی خیلی مبریسی خیلی باسی ولی تو اصلا که من تو بخون اصلا دیدم الان بیامون خیلی بیامونی تو باید شما اذیتم کنی به چند وقت داخل این کلمه زندگی چه نازنی من درسش بگم از قبل ببین این حرفا چه به من زدی خب اگه میخوای باز آقا چرا بره داخل زندان همین حرفا رو اصلا همین ویدیو رو میرم نشون وکیل میدم میگم نازنی این بلا سرش اومد نمیخواد آقا چرا آزاد شه نازنی رو تهدید کردم میندازتنش داخل زندان حالا بیا برو. اصلا واقعا خدا شکر این چند مدت که داخل اون خونه نمیام خب خیلی دلوسی بسیار تجربه بسیار خیلی دوست خب الان بیا بریم پیش بچه‌هاتون و بچه‌ام تو رو میخوام هر کاری که بود به خاطر بچه‌ام انجام میدم خب خودم دوری خب ولی این توقع نمیته و از در سالان ناشتا میشه حتما باید کمشون بچین این چند مدت اینو داخل کنم کار اشتباه اصلا شاید این کار از دست چرامت بود شاید قبل از هیچ بخواد چه اوی برجنه بخواد چه امروز گفت از طرف بیچ امضا شد شاید اصلا آقا چرامت آزاد شده این دروغ چه چرامت مادر به تاسیسی بگم آقا چرامت وقم اصل قول دا نازنی این تعرض کلام پری اصلا شاید چرامت داخل زیدون نبویه ها نه مادر اصلا واقعا چرامت داخل زیدون نبی شاید ببین اون نازنی آدم کمی از خوشش شده. شیشمت بلند شد فکر کنم بچه 3 سال باشه دیگه ما حامله ایم ما باید برای سونوگرافی هم بریم شانسی بچم مشکلی داشته بوده خدا نکنه نازنین بذار بریم همه چیز درست میشه مادر ایتا آقا چرامت وقم اصل قول دا که دتن اذیت نکنه ولی راست میگه نازنین قول داد دیگه آدم خوبی باشه اصلا این خیلی مشخص نگاه کن نوزیدو این خون نگاه کن این چسبیده به لباس آره شل شده پامم خوش خود پامم همینطور باد حد اوسه کن زور کتاج اینجا هم هست خب میریم همین حالشون وکیل چلامت میدیم بیا بریم پیش من نیایو باشه میریم چلامت رو میندازیم بیرون چلامت گفته ببین نازنین آقا چلامت گفته اگه نازنین برگرده و نخواد من اینجا بمونم قطعا از این خونه میری بیرون حالا میری اگه نخواسته آقا چلامت اونجا بمونه آقا چلامت رو میندازیم بیرون اونجا زندگی آقا کن بچه میره رام بچه پیش رامت یادا رای زاده زندگی کن اصلا من نمیخواد اصلا اون پیش من بمونم آفرین پس نازنین فردا بس بلایست من بچه میاره نه مادر خسته و میزیدی حاضر داخل میز نازنین تو چه بچه نیستی نازنین من بودم نازنین میرفتم ازشون ویدیو میگرفتم میدیدم حالشون هم خوب بود الان برو اصلا نازنین اون بچه رو تو امضا کردی مادر مادر آقا چرامت از قسم خود مادر مادر اصلا کن به خدا شاره آقا چرامت و مو اصلا قول دا نازنین نومه یه ذره اذیتش میکنه راست میگی نازنین گفت آدم خوبی میشه صد بار. ویدیو برداری کنیم برای گم ابو اصلا نازنین من برم اصلا نخواستم ویدیو برداری کنیم باشه نازنین از امروز اصلا نازنین این زوری نبود نه چی داش خرد روانی یه بسه روانی از اصلا نازنین این زوری نبود از من نخواد که بیام ویدیو بگیرم
با دنبالو بجشتی اصلا نازنین نازنین. یه جوری نبود سینه تو با دنبال بجشتی من خیلی خوبم ولی به خاطر بچه‌ام نه مالا علاقه خواه شو اصلا تونجی اونا اوری بیچی مالا اقلا اوشی اونجا آب می آورد استفاده میکرد. اصلا خوب بخواه اصلا خواه شو اوری چشمه هیست مالا بیا بالا تا بریم بیا بالا تا بریم حالا نازنین سوار ماشین شو نازنین قول بهت میده همه چی خوب پیش میره. سوار شو. اونم چه خوب بشیره اصلا تو با دنبال بجشتی بیا سوار شو بیا سوار شو. اصلا نیخواد ویدیو برداری که برا نیخوابی اصلا بلیش حالا مرا برسی خونه و نازنین بذار من برسم. شرامت یردام این راست یه داده میگه تو حواس به چلیزو اون ستا چهار تا مردی که من تعقیب بشه الان کجا خوش آقا چون من فرستاد شو بود اصلا بیتون مالا چه داره سرزنی خماشی نکیدن بخیر بیش بودی از قبلش که حالش خوبه من دیگه ویدیو نمیگیرم. های شرامت چه آزادشی اصلا نه شرامت چه آزاد نازنین سلام نازنین منم بذار بخیر مرقبه با اصلا ریخت ده نبینم مرقبه بومنی خم اصلا بین نمیافه ده بیتو اوسط چی اصلا چی نمام بزنی رو آزار بسنی آزه باسم بیا فرساد بیا فرساد بیا نیاز این بغل کسی که بنا بیا بیا نکن بگیرم الان چه خد عصبانی اصل نه شامت ولی شامت اون بچه چی امضا کرد و اینا همش دروغ بودن. یعنی نازنین رو داشتن تهدید میکردن و یعنی نازنین بچه‌اش هم اصلا ول نکرده بود پیش خواهرش هم نرفته بود توی بیابون توی خونه بود. چی تهدیدش؟ چی تهدیدشه؟ شامت نازنین خانم و نازنین چرا میخوای خودت بهش توضیح بده قشنگ بفهمه. من اصلا میخوام توضیح بدم برا بود یه خیلی آزادی و این قشنگ فقط دوست دارم اصلا چرا تو میگی آزادی بیا برو داخل اصلا دستم مناسب میو میکنم بعد نه تو چه آزادی اصلا همسی بعد من نشون خوش کارش اصلا تو داخل زندون نبی اصلا این داخل زندون نبی این بعضی شهنده بهشتی شاه خوش این ساعت آزادی فرستادی بلا ناسه میبیاره نگاه کن لباسم ما سوخته اون یه خیلی خون خوش دست با ما بریدم این هم نگاه کن اینجا سیخ چبابی کار چیه؟ کار بس امان مرغان بزنم داخل اصلا بعد بیم داره برای داخل دیگه از برای داخل اصلا بذار من مرغان شبه مرغان بزنیم داخل قشنگ بشینیم خونه در مورد این جریان با هم قشنگ صحبت کنیم باشه یا از غیر مرغان بله اصلا از غیر خواب آباتی که باشید از غیر حق باشید چش یه حق باشید چش ستیا مادر شما آزاد بشید خطی دونی خطی میشه اگر آقا شما آزاد بشه الان تو ایرین نبید امکان زیاد زجی نکرده به از غریبه برده تا اینه که من گیرم دمور جمعه داخل تو برای داخل
مادر ده قاچرامت نخور. آقا شما میری پیش شما میام وقتی دستم من چه بیشون میتردیم من چهار چند وقت داخل کو بیاونه بیام وحشی این وحشی بازی چی نداری؟ بخی درو من دوست داری حتی وامی دنبال می‌بجری اصلا دنبال می‌جشت جامعه اصلا دنبال می‌جشت نازه از وقتی که اومد واقعا دنبال دنبال می‌یای دنبال می‌جشت بله همه زا جشت ما یه سال نه ناز اصلا من تو نه دروغی گو. اصلا دنبال عین خیال سرنخ نبی. بود آدماشو نازه. فرستاد اصلا تا همینطور عین خیال نبی الان ما هر کاری کردیم به خاطر تای گفت نه قبول نداری اصلا ولی به ثابتی کنم که مومنی کار نقشی ناشتا ما زندان بیام ما اصلا متوجه بودی چیز زمانو بعدی امضا نیست موقع کلم رفتی داخل کلم هم وقتش هم بذار بیا وقتش برو بالا بذار بیا اصلا بلاش نازنین الان خیلی اعصابش خورده من نباید برم جلو اگر برم جلو هی اعصابش بیشتر خورده برای یه کمی باش داخل باش صحبت کن تا یکم آرومش کن تا من برم داخل مغازه یه مقدار وسیله بیارم حداقل یه کم ببریمش همون و پذیری و اشکی یه کم از دلش در بیاری باش آشان الان خیلی ناراحتی دوباره الان هم برم مثلا آتامونش بگیریم بذار بیا برو داخل تمام برو داخل برو داخل یه لحظه برو داخل ها برو یه لحظه داخل برو یه مک دوباره شی میشه اصلا یه لحظه پاس نازنین خودتو زرد نده من برو نیخوام اصلا از اینو بیای بس نه ترسولی بس نه ترسو یه لحظه پاشو بوده خون تو بیا بریم داخل تا ما بشینیم با الان هم چاو نیم ولی قاچرامت بیا برو یه حمومی بزن لباسات عوض کن بیا برو یه حمومی بزن لباسات عوض کن تا بشینیم مفصل صحبت کنیم اصلا چند مدتی داخل تو بیام خب این طریق سی چیزی دنبال رو بگردی همینطور از قطع و دروغ چی؟ بابا اصلا یه آزار لحظه نچرم. گوش کن الان می چند وقت داخل کو حتی داخل همون مملکت رفتن کثیفم خیلی که تچم زینه خط بیا بریم داخل تو بیا بریم داخل تا بشینیم با هم دست من ازم نیام داخل خب باشه اصلا سعی کن ما این رم از این خونه رم مثلا تو برو یه حمومی بزن لباسات عوض کن بعد سر تیر الان سامان الان یا بیlet بچه سی تو ناراحتی بود دست با اساسی تام دست تو این بیا زمان- سعی کن بچه چقدر دوست داری این بس زمان یه مادر نیته بسش ترچ کنی اصلا چه باد بدونستی چه مثل مادر یا دنبال میگشتی اصلا نیامی اصلا کوی دونستی بیا دنبال تو گردی اصلا می قطع آچرا من یه ساعت دارم بهش توضیح میدم اصلا اگه به چی میگم بچه یه لحظه بیا اصلا من اینقدر اعتماد داشتم خیلی اعتماد الان اصلا چه مقصره اعتماد دخو از بین بود برو داخل های برو داخل برای خود جندون بیا یا هیچ بچه میاردم از این خونه راه بیرون یا هیچ دوباره زنگ زدم پلیس یا جرات این بلای لخت مادر اسم اومد این جندون می برو داخل یه خورده برنزی از برو نهار تو برنزی برو برنزی بیا برو برنزی بیا تا برو داخل بیا برو برنزی بیا تا چه برنزی کیس اصلا
بله. تو باش صحبت کنی نازنین خیلی عصبانیه. شما چند روز خودت میدونی خیلی بهش سخت گذاشت. این هم گفته که چند نفر واقعا تهدیدش کردن، یعنی قصد نداشت بچه‌ها رو ول کنه و بری و واقعا هم پیش خواهش نرفته بود. شما اینو تهدید کرده بودن، از قرن تهدید کرده بودن که برجر امضا کرده تا تو آزاد شی. کلا یعنی اینا و شما ببین بارچلا نازنین فکر میکنن کار تو اون آدمایش فرستادی فکر میکنن از طرف تو اومدن. نه کیس نازنین چی شده؟ خواهی ماشین داری تو زیاد ماشین شدی زیاد ماشین شدی ماشین داری چی داری؟ برو این ور دوباره خیلی شروع کنیم مادر دوبار چه دوباره چی کردی؟ نازنین خانم ولش کن.